سلام و عرض ادب و احترام خدمت دوستان و بینندگان عزیز و احیانا شنوندگانی که فایل صوتی برنامه رو میشنون. با قسمت دوم برنامه اینترنتی دهری در خدمتون هستیم. تو این قسمت که احتمالا شامل 8 بخش میشه و امروز بخش اول رو تقدیم حضورتون میکنیم. قصد داریم حول مبحث خیلی خیلی مهم یهود ستیزی در اسلام بحث کنیم و به این بپردازیم که چی شد ما ایرانی‌هایی که تو طول تاریخمون نه تنها هیچ وقت مشکلی با یهودی‌ها نداشتیم، بلکه همواره مأمن و پناهگاه و منجی یهودی‌ها هم بودیم، به یکباره با به قدرت رسیدن حاکمیت اسلامی از این رو به اون رو شدیم و شدیم سمبل یکی از مهمترین کشورهای یهودستیز در دنیا. و ببینیم این وسط ایدئولوژی اسلامی چقدر ایفای نقش کرده. 45 ساله که کشور ما به خاطر این ایده داره هزینه پرداخت میکنه و خب اخیراً هم وارد جنگ مستقیم با اسرائیل شدیم و پیش بینی میشه که با درگیری لبنان و اسرائیل و گسترش آتش جنگ جمهوری اسلامی هم مداخله کنه و خب زندگی همه تحت شعاع قرار بگیره. از این جهت فکر میکنم مسئله خیلی مهمه و به همین دلیل تصمیم گرفتیم یه بحث خیلی خیلی مفصل پیرامون یهودستیزی توی اسلام داشته باشیم. بالاخص که تا حالا هم متاسفانه خیلی بهش پرداخته نشده. تقریبا میشه گفت که زیربنای تمام سیاست خارجی جمهوری اسلامی هم بر مبنای همین ایدئولوژی نابودی اسرائیل پایه ریزی شده. از تشکیل محور مقاومت و گروه‌های نیابتی بگیرید تا دستیابی به سلاح اتمی. جدا از بعد غیر انسانی ماجرا که اساسا ایده نابودی اسرائیل به غایت غیر انسانیه، کشور ما تو طول این سالها به خاطر این ایده هزینه های هنگفتی داده، تحت تحریم های شدیدی قرار گرفته، کشور به ورطه سقوط رفته و خب مسائلی که همتون بهش واقف هستید و دیگه به نیازی به تکرار مجددش نیست. توی این برنامه ما قصد نداریم به مسائل و معادلات سیاسی بپردازیم، چون اساسا برنامه ما سیاسی نیست و صرفا حول اسلام بحث میکنیم. قطعا که مسائل سیاسی هم توی این درگیری ها و واکنش ها دخیل هستن، اما میخوایم ببینیم این مسئله چقدر رنگ و بوی ایدئولوژیک داره و اسلام تا چه میزانی ایفای نقش کرده. شاید بین سیاستمداران تو این قضیه انگیزه‌های سیاسی اولویت داشته باشه به انگیزه‌های مذهبی، که البته خب من با اینم مخالفم و حداقل فکر می‌کنم بین سیاسیون اسلامی انگیزه‌های مذهبی اولویت داره به انگیزه‌های سیاسی، چون اصلا ماهیت اسلامی دارن. خانم امل سعد قریب، نویسنده و تحلیلگر سیاسی لبنانی، یک کتاب خیلی جالب داره به اسم حزب الله، سیاست و دین و یه فصل از این کتاب رو به اندیشه‌های یهود ستیزانه حزب الله اختصاص داده و طی تحلیلی که میکنه نتیجه میگیره که دلیل نفرت حزب الله از یهودی‌ها بیشتر انگیزه مذهبی داره تا انگیزه‌های سیاسی. خب منم باش موافقم. البته نظرگاه و رویکرد ما توی این برنامه کاملا متفاوت با رویکرد ایشون هست. ما تو این برنامه بیشتر مسئله رو مذهبی واکاوی میکنیم ولی ایشون سیاسی تر واکاوی کردن. کتاب خیلی جالبیه، توصیه میکنم بخونید. متاسفانه تو کشور ما خیلی بهش توجه نشد و ترجمه هم نشده. حالا نسخه انگلیسی و عربی کتاب وجود داره، کسی اگه دوست داشت بخونه یا همتی کنید کتاب رو ترجمه کنید که بقیه هم بتونن استفاده کنن. تو سطح سیاسی وقتی به ماجرا نگاه میکنیم میبینیم هیچ کدوم یک از اعضای سازمان کنفرانس اسلامی قتل عام مسلمانان اویغوری چین رو محکوم نکردن، اما نسبت به مسئله فلسطین جوری حساسیت نشون میدن که وقتی اینا رو کنار هم میذاریم ناخودآگاه این تصور به وجود میاد که نکنه چون اونور داستان یهودی ها هستن به آتش این جنگ میدمن. اما حتی اگه بخوایم از سطح سیاست هم خارج بشیم و عوام مسلمانی که پایگاه مردمی این حکومت‌ها و جریانات جهادی هستن رو مورد قضاوت قرار بدیم، بیشتر انگیزه مذهبی یهود ستیزانه رو میتونیم ببینیم. تو همین یکی دو ماه اخیر اخبار زیادی منتشر شد حول اقدامات یهود ستیزانه تو سراسر دنیا، از تجاوز به یه دختر 12 ساله یهودی توی فرانسه بگیرید تا حمله به کنیسه یهودی‌ها توی امریکا و حمله مسلحانه چند وقت پیش توی داغستان که 20 تا کشته به جا گذاشت.
که خب بیشتر انگیزه‌های یهود ستیزانه رو می‌بینیم تا صرفا فقط اسرائیل ستیزانه. حتی قبل از شکل‌گیری اسرائیل همین درگیری‌ها بین مسلمانان و یهودی‌ها وجود داشته. اما امروز می‌خوام خیلی عقب‌تر برگردیم و یکم ریشه‌ای‌تر به متن و بطن اسلام نگاه کنیم و ببینیم آیا میشه ریشه حداقل بخشی از این نزاع رو توی نصوص دینی پیدا کرد؟ اگه بله چقدر عمیق هست و چجوری به وجود اومده؟ یه نکته‌ای رو قبل از ورود به بحث پیرامون منابع و مآخذ بگم. تو تمام برنامه‌هایی که قرار از مجموعه ما منتشر بشه، رویکرد ما نسبت به نقل تاریخ متفاوت با کارهای دیگه و برنامه‌های دیگه است. ما قرار نیست اینجا آدرس از کتاب بدیم. اگه بخوایم به کتابی استناد کنیم، عکس از همون کتاب رو واسهتون قرار میدیم که دیگه نیاز نداشته باشید برید دنبال اون کتاب. این کار چند تا مزیت داره. اولا خیلیا دسترسی به منابع ندارن و واسهشون خیلی سخته که برن اون نقل رو از توی اون کتاب پیدا کنن. دوما بعضی اصلا حالشو ندارن که برن دنبالش. یعنی وقتی ادعایی از یک کتاب تاریخی مطرح میشه 99% مردم نمیتونن متوجه صدق و کذب اون ادعا بشن. خیلی کم هستن آدمایی که تعاطوی داستان رو برن در بیارن و ببینن طرف راست میگه یا دروغ میگه. و به خاطر این خلأ شیادی‌های بزرگی اتفاق میفته، دروغ‌های بزرگی بهتون میگن. حالا یا داستان رو یه جور دیگه واسهتون نقل میکنن، شما هم که نمیتونی یا نمیری کتاب رو ببینی و ادعای اون شخص رو بررسی کنی، یا مطلب رو قیچی میکنن و اونجایی که به نفعشون هست رو میگن، یعنی همه ی حقیقت رو نمیگن، یا اساسا اون ادعایی که مطرح میکنن اصلا تو اون کتاب نیست، نه اینکه توی صفحه دیگه باشه ها. چون بعضی وقتا طرف آدرس از یه کتاب میده اما کتاب مال انتشارات ایکسه، همون کتاب دست شماست منتها مال انتشارات ایگرگه و سر اختلاف تو چاپ انتشارات ممکنه اختلاف تو صفحات و مجلدها هم پیش بیاد، اما در نهایت اون نقل قول وجود داره. اما بعضی وقت اساسا اون نقل قول وجود نداره توی اون کتاب، دروغه. من خیلی دیدم که آخوندا این کارا رو میکنن. اما وقتی کتاب جلومون باشه تعهدمون به تاریخ بیشتر میشه، امکان شیادی کمتر میشه و از طرفی شما هم دیگه نیاز نداری برید دنبال کتاب. چشمتون هم به خوندن کتاب عادت میکنه و این امکان واسه اون کسایی که میخوان داستان رو با جزئیات بیشتری بخونن هم فراهم میشه. میشد محتوامون رو تو قالب مقاله یا کتاب منتشر کنیم و تهش هم حالا آدرس بزنیم و رفرنس بدیم، اما خب متاسفانه چون مردم خیلی علاقه به خوندن ندارن، تصمیم گرفتیم این برنامه رو تولید کنیم که هم از ویژگی بصریش برای ارتباط بیشتر استفاده کنیم، هم از همین که بتونیم بهتر رفرنس بدیم. و مثل بقیه سر و ته قضیه رو با 2-3 تا کتاب هم نمیایم. مثلا همین برنامه یهود ستیزی تا اینجایی که کار نگارشش تموم شده قرار است 53 تا کتاب رفرنس بدیم. حالا شاید یه بخشایی حذف بشه یا یه بخشایی اضافه بشه و این عدده یکم فرق کنه، اما در کل واسه مخاطب سخته بره از 53 تا کتاب ادعای شما رو بررسی کنه و ببینه حرفت چقدر مستنده و چقدر درسته. تو خلال برنامه نمیایم از روی کتاب روخونی کنیم، میایم کلیت داستان رو تعریف میکنیم. حالا اونایی که میخوان با جزئیات بیشتر بخونن میتونن اون قسمت‌هایی از ویدیو که عکس از کتاب و رفرنس ها رو قرار میدیم ویدیو رو پاس کنن و داستان رو با جزئیات بیشتری بخونن. من اگه بخوام با جزئیات داستان رو بازگو کنم، هم مدت زمان ویدیو خیلی طولانی میشه، هم به درد همه نمیخوره. اما خب با این سبک از رفرنس دادن، اونایی که میخوان بیشتر بدونن هم این امکان رو دارن که از محتوایی که ارائه میشه بتونن بیشتر استفاده کنن و از طرف دیگه واسطه تو نقل تاریخ و روایت هم کمتر میشه. یعنی چی؟ یعنی مورخ داستان رو یه جور نقل میکنه، پژوهشگر معاصر برداشت خودش از اون نقل رو میاد روایت میکنه و خواننده اون نویسنده هم فهم و برداشت خودش از برداشت اون نویسنده رو داره. یعنی یه آشی میشه این وسط که بیا و ببین. اما خب اینجوری دیگه واسطه تو تاریخ نمیفته و تعهدمون نسبت به تاریخ هم بیشتر میشه. همه داریم اون مصدر و رفرنس اصلی رو میخونیم و با هم تحلیلش میکنیم. یه مزیت دیگه ای هم که این کار داره اینه که 4 روز دیگه وقتی خواستید با یکی بحث کنید لزومی نداره به برنامه ما استناد کنید و بگید برو برنامه فلانی رو ببین.
خیلی راحت میتونید از عکسی که قرار میدیم اسکرین شات بگیرید و تو بحثاتون به خود کتاب استناد کنید، جای اینکه بیاید به ما استناد کنید. حالا یکی خواست برنامه رو شیر کنه، اون بحثش جداست، اما خب واسه ما خیلی مهم نیست بگیم آقا برنامه ما رو شیر کنید، ما رو سابسکرایب کنید، ما رو لایک کنید. اینجا دکون باز نکردیم و خیلی واسه ما مهم نیست که برنامه ما مطرح بشه و اسم ما وسط باشه. این کار واسه ما بیزینس نیست. تنها چیزی که واسه ما مهمه اینه که این بحث توی جامعه مطرح بشه و بچرخه. حالا اینکه کی گفته خیلی مهم نیست. لذا این سبک کاری این امکان رو به شما میده که توی بحثاتون به جای اینکه به برنامه فلان پژوهشگر استناد کنید، به خود کتاب استناد کنید. تأثیرگذاریش روی مخاطبتون هم بیشتر. برگردیم سر بحث اصلیمون و مسئله یهودستیزی توی اسلام. من فکر می‌کنم میثاق 1988 حماس مدخل خیلی خوبی برای بحث باشه و اونجا میتونیم رگ و ریشه‌های مذهبی خیلی زیادی پیدا کنیم. ما وقتی میریم میثاق 1988 حماس رو میخونیم میبینیم اونجا هم با یه جریان سیاسی طرف نیستیم و روح این میثاق مبتنی بر یه فهم دینی و اسلامی هست که اصلا قضیه فلسطین رو یه قضیه سیاسی نمیدونه و یه قضیه اسلامی میدونه که ارض فلسطین رو بخشی از سرزمین اسلامی تلقی کرده و اصلا هیچ کس هم نمیتونه روش مناقشه جغرافیایی کنه و همونجا راه گفتگو رو میبنده. میثاق 1988 حماس مشتمل بر 36 تا ماده است که قصد نداریم کامل بررسیش کنیم. حالا اونایی که میخوام برم بخونن خودشون میتونن بخونن. صرفا قراره یه توضیح کلی راجبش بدیم و در نهایت برسیم به اون بخشی که به موضوعمون مرتبط هست تا یه فتح البابی باشه برای شروع بحثمون. یکی از مهمترین نکاتی که بعد از خوندن این میثاق فهم می‌کنیم اینه که اصلا حماس هیچ حقی برای موجودیت اسرائیل به عنوان یک دولت مستقل قائل نیست. مخالف هر نوع توافقی هستن و تنها راه حل رو هم جهاد بدون توقف میدونن که بر هر مسلمانی هم معتقدم واجبه. و همچین بینشی هم برگرفته از نظریات عبدالله عزام هست که خودش یه فلسطینی از قبیله حارثیه بود که تأثیرات فکری به شدت زیادی روی اخوان‌المسلمین و ایضاً شکل‌گیری القاعده داشت. معلم اسامه بن لادن بود و اساساً زمانی هم که رفت افغانستان برای جهاد، اسامه بن لادن به دعوت عبدالله عزام اومد افغانستان. اما یکی از خطرناکترین بخش‌های این میثاق ماده 16 هست که تاکید بر سیستم آموزشی اسلامی داره و میگه که نسل ما باید به مطالعه دروس قرآنی و سنت نبوی و تاریخ و میراث اسلامی بپردازه و اینجوری تربیت بشه. خب نتیجهش واضحه دیگه، باز تولید تروریسم اسلامی و بس ایدئولوژیشون. کاری که تمام سازمان‌های جهادی و اسلامی میکنن توی افغانستان، پاکستان، توی ایران، مصر و ایضاً کشورهای اسلامی دیگه. همین صرفا یه عنصر یهودستیزی رو چقدر توی مدرسه زیر گوش ما میخوندن. یعنی بذر یهودستیزی رو یه جوری از طفولیت توی اذهان میکارن که من حتی بین بچهای ناباور و آتئیست هم خیلی دیدم که ناخودآگاه یهودستیزم بدون اینکه خودشون متوجه باشن. یعنی طرف تو ناخودآگاهش به دلیل اون آموزه‌های دینی که از بچگی داشته همچنان یهودستیزه و به خودش هم متوجه نیست. حالا شما تصور کنید یه بچه فلسطینی تو اون جو با اون سیستم آموزشی حماس قراره چجوری پرورش پیدا کنه. هممون بارها خبر حمله فلان نوجوان فلسطینی به فلان شهروند یهودی رو بارها شنیدیم. این اتفاقات دقیقاً محصول همون سیستم آموزشی هست که از بچگی تو کله طرف میکنن که یهودی‌ها فلانن، باید سرشون رو برید و. یعنی شما میثاق 1988 حماس رو که میخونید ببینید از شروع تا پایان از صد تا ذیلش یهود ستیزان است. نه صرفا فقط اسرائیل ستیزانه، بلکه مسئله موجودیت یهوده، نه فقط موجودیت اسرائیل. یعنی دائم داره این مسئله رو تاکید میکنه که یهودی‌ها خوار و ذلیل هستن، دارن جهان رو کنترل میکنن، مسبب هر جنگی هستن، شیطان هستن و اینجور مفاهیمی که تو صحبت‌های رائفی پور زیاد میشنویم. شروع میثاق با ذکر 3 تا آیه از قرآن هست و یه نقل از حسن البنا بنیانگذار اخوان المسلمین که میگه اسرائیل برپا خواهد ماند تا زمانی که اسلام همونطور که قبلا اونا رو از بین برده از بین ببره. این 3 تا آیه آیات 110 تا 112 سوره آل عمران هستن که توی تصویر دارید مشاهده میکنید. طبق اجماع فریقین هم شیعه و هم اهل سنت مراد از این آیات یهودی‌ها هستن که حالا جلوتر راجبش صحبت میکنیم و نظرات جالب علمای هر دو فرقه رو هم ذیل این آیات بررسی میکنیم.
اما تو ماده 7 داستان خیلی دارک‌تر میشه و دقیقا سرنخ شروع بحث ما هم از همینجاست. حالا اولش خیلی مهم نیست، راجع به حلقه‌های جهاد اسلامی و حق بودن حماس و پیوستن بقیه بهش و اینجور چیزا صحبت میکنه. بعد در ادامه میگه حرکت المقاومة الإسلامیة تتطلع إلى تحقیق وعد الله مهما طال الزمان. میگه جنبش مقاومت اسلامی به دنبال تحقیق وعده الله است، هرچند که حالا طولانی باشه. حالا وعده الله چیه؟ در ادامه یه روایت از محمد آوردن و وعده الله رو تشریح کردن. این روایتی که تو ماده 7 اومده روایت کتاب صحیح مسلم هست که تو همین کتاب و ایضا کتب دیگه هم با همین مضمون و یکم اختلاف تو متن حدیث دوباره اومده. میگه که لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود فيقتلهم المسلمون حتى يختبي اليهود من وراء حجر والشجر فيقول الحجر والشجر يا مسلم يا عبد الله هذا يهودي خلفي فتعال فاقتله الى الغرقد فانه من شجر اليهود. میگه که قیامت تا آنگاه برپا نمی شود که مسلمانان با یهود بجنگند و مسلمونا اونا رو بکشن و یهودی پشت سنگ و درخت پنهان میشه و سنگ و درخت میگن ای مسلمون، ای بنده الله، یه یهودی اینجا پشت من قایم شده، بیا و بکشش، به جز درخت قرقر که از درختان یهود است. خب دیدیم که تو میثاق میگن حماس دنبال محقق کردن وعده اللهه. وعده الله چیه؟ کشتن تمام یهودیا به دست مسلمین تا آخرین نفر. یعنی مسئولیت و مأموریت حماس نه صرفا فقط مسئله فلسطین و اسرائیل باشه، بلکه مسئله از بین بردن کلیت یهود هست. اما قبل از اینکه بریم سراغ کتاب صحیح مسلم، من یه توضیح راجع به اینکه چجوری آدرس مستنداتم رو در خلال برنامه بهتون میدم بدم. عرض کردم عکس از خود کتاب واسهتون قرار میدم، اما منهای اون یه عکس هم از ابتدای کتاب که مشخصات کتاب مثل مجلد و انتشارات و شماره چاپ و غیره رو زده واسهتون قرار میدم که بدونید فلان صفحه از فلان کتاب رو که داریم با هم میخونیم مال فلان انتشارات هست. بارا شده شخص اومده گفته آقا من رفتم اون کتاب رو دیدم، اون روایت نبوده، اون کتابی که دست شما هست ممکن از یه انتشارات دیگه باشه و روایت توی جلد دیگه و یه صفحه دیگه باشه. فلذا مستنداتم رو ذیل مشخصات کتاب ارائه میدم که این سوء تفاهم ها هم پیش نیاد. حالا اگه شما کتاب رو از یه انتشارات دیگه داشتید و روایت رو نتونستید پیدا کنید، کامنت بذارید که من کمکتون کنم و بگم چه جوری پیدا کنید. اما بریم سر کتاب صحیح مسلم. خب تو این 2 صفحه‌ای که دارید می‌بینید بجز همون روایتی که تو ماده 7 میثاق حماس اومده، 4 تا روایت دیگه هم با همین مضمون و با سند و متن متفاوت دوباره داریم. همین روایت رو دوباره توی بخاری هم داریم، احادیث 2925 2926 و 3593. قابل توجه رفقای ترک توی روایت 2000 میبینید همین مضمون رو عیناً واسه ترک‌ها هم داریم. خلاصه فردا با همین توجیهات نوبت به ترک‌ها و کرمانی‌ها و خوزستانی‌ها و بقیه هم میرسه. مسئله صرفا فقط یهودی‌ها نیستن. بگذریم. این روایت رو توی البداع و النهایه کتاب ابن کثیر جلد 19 صفحه 187، تاریخ بغداد خطیب بغدادی جلد 7 صفحه 216 و ایضا کتب دیگه هم داریم. حالا تو سراسر اساسنامه حماس این مضامین و مفاهیم و رگ و ریشه های یهود ستیزانه، نه صرفا فقط اسرائیل ستیزانه، که تمام یهودی ها رو تو سراسر دنیا مورد خطاب قرار میده و میگه اساسا جنگ ما با یهود هست، نه صرفا سر مسئله اسرائیل، رو به کرات مشاهده میکنیم و این زن توی ذهن ما تداعی میشه که خب ظاهرا یه سری مفاهیم یهود ستیزانه توی اسلام وجود داره که این رویکرد زاییده شده و بهش استناد هم میشه و این ما رو تحریک به جستجوی بیشتر توی بطن اسلام میکنه. وقتی قرآن رو باز میکنیم با شمار بسیار زیادی از آیات مواجه میشیم که یهودی‌ها رو به طرق مختلف مورد خطاب قرار داده. توی سیرت الرسول روایتی رو ابن اسحاق نقل میکنه و میگه که طبق اخباری که به دست من رسیده 100 تا آیه اول سوره بقره درباره احبار یهود و منافقان اوس و خزرج هست.
توی سوره‌های دیگه هم این مسئله به کرات مشاهده میشه، نسبت به مسیحی‌ها و نهل‌های فکری دیگه هم این دیدگاه وجود داره، اما خب نسبت به یهودی‌ها خیلی خیلی شدیدتره. دلیل هم داره که چرا این تنفر از یهودی‌ها نسبت به سایر نهل‌های فکری دیگه از جمله مسیحی‌ها بیشتره، که خب تو انتهای این جلسات حتما دلیلش متوجه میشیم. فرضاً قرآن تو آیه 82 سوره مائده میگه که مسلماً یهودیان و کسانی را که شرک ورزیدند دشمنترین مردم نسبت به مؤمنان خواهی یافت و قطعا کسانی را که گفتم ما نصرانی هستیم نزدیکترین مردم در دوستی با مؤمنان خواهی یافت. دشمنترین دشمنان شما یهودی ها هستن در درجه اول و بعد میگه مشرکین، اما خب با مسیحی ها یکم مهربون تره. این بغض و نفرت نسبت به یهودی ها حتی به فحاشی هم میکشه و محمد تو آیه 5 سوره جمعه یهودی ها رو الاغ خطاب میکنه و میگه که مثل کسانی که تورات بر آنان بار شد همچون مثل خری است که کتابهایی را بر دوش میکشد. یا تو آیه 65 سوره بقره و 60 سوره مائده میگه که ما یهودی ها رو به شکل بوزینه و خوک در آوردیم. حالا ممکنه بعضیا مناقشه کنن تو آیه 60 سوره مائده و بگن چون مستقیم نگفته از کجا میدونی یهودی ها هستن، که خب شوکانی تو جلد 2 فتح القدیر صفحات 77 تا 78 واضح گفته که و هم الیهود و اونا که مسخ شدن و به بوزینه و خوک تبدیل شدن یهودی ها هستن. تو آیه 166 سوره اعراف هم دوباره داستان همینه و میگه که اونا رو به بوزینه تبدیل کردیم. تو آیه بعدی یعنی آیه 167 همین سوره اعراف محمد میگه که و یاد کن که پروردگارت فرمود که بر آنان یعنی یهودی ها کسی را تا روز قیامت خواهد گماشت که به آنان سخت ترین عذاب را بچشاند که پروردگارت زود کیفر است و همون آمرزگار مهربانم هست. اون منابع اهل سنت شیعیان یه بحث خیلی خیلی جالبی ذیل این آیه داریم. من تمام مطالب رو سعی میکنم هم از کتب اهل سنت بررسی کنم تا این جریان رو تو گروه‌های اهل سنت بتونیم فهم کنیم، هم از کتب شیعیان که بتونیم خط فکری آخوندهای داخل ایران رو هم بفهمیم. فخرالدین رازی امام بزرگ اهل سنت درباره این آیه تو کتاب تفسیر خودش که به مفاتیح الغیب هم معروف هست میگه که وهذه الآية نزلت في اليهود على أنه لا دولة ولا عزة وأن الذل يلزمهم والثغار لا يفارقهم. یعنی اینکه این آیه درباره یهودیان نازل شده به این معنا که هیچ دولت و عزت و حکومتی برای اونا نخواهد بود و ذلت همیشه همراهشون و خاری هم ازشون جدا نمیشه. تو ادامه میگه ولما أخبر الله تعالى في زمان محمد عن هذه الواقعة ثم شاهدنا بأن الأمر كذلك كان هذا إخبارا صدقا عن الغيب و کان معجزة. میگه که از اونجایی که الله روزگار محمد از این واقعه از این رویداد خبر داده و بعد هم دیدیم ماجرا همین جوریه، این آیه خبری راست از غیب است و کان معجزه، پس بنابراین معجزه است. فخرالدین رازی توی قرن 6 و 7 زندگی میکرده، حتی توی همین 100 سال و 200 سال پیش هم امثال علامه مجلسی این حرف رو میزدن و این مسئله رو معجزه قرآن میدونستن. خب تا 75 سال پیش دولت اسرائیل تشکیل نشده بود و یهودی‌ها توی مشقت زندگی میکردن و مسلمین این مسئله رو دستاویز قرار میدادن برای اثبات الهی بودن و معجزه قرآن. حالا کاری با این ندارم که یکی از زیبایی‌های اسلام اینه که اساساً معجزش هم توی رنج بقیه است، اما خب میگفتن که ببینید یهودی‌ها دارن با ذلت زندگی میکنن، ببینید که دولت نتونستن تشکیل بدن و کسان دیگر بر آنها گمارده شدند، پس قرآن معجزه است. حالا که دولت اسرائیل تشکیل شده چی؟ که اصلا کسی صداش هم در نمیاره. چرا؟ چون اثبات میکنه پیشبینی الله اشتباه از آب در اومده و همین یه آیه و یه پیشبینی و یه حرف غلط خب غیر الهی بودن قرآن رو اثبات میکنه دیگه. اثبات میکنه یه آدم نوشته که اشتباه کرده. همین استدلال رو تو منابع شیعیان هم داریم. تبرسی تو مجمع البیان جلد 4 صفحه 284 ذیل همین آیه یه روایت از ابن عباس نقل میکنه که میگه لیبعثن علیهم ای علی الیهود، میگه منظور از لیبعثن علیهم یهودی ها هستن. تو ادامه میگه الی یوم القیامة من یصومهم سوء العذاب ای من یذیقهم و یولیهم شدة العذاب بالقتل و اخذ الجزیة منهم. میگه که منظور از الی یوم القیامة من یصومهم سوء العذاب یعنی
کسی که آنها را با کشتن و جزیه گرفتن به سختی و شدت عذاب میکنه. بعد تو ادامه میگه والمانی به امت محمد عند جمیع المفسرین و مراد و مقصود از این آیه در نزد تمام مفسران، جمیع المفسرین، امت محمد است. خب چون امت محمد میکشن و جزیه میگیرن دیگه. بعد تو ادامه میگه این روایت از امام باقر هم نقل شده. و هذا يدل على ان اليهود لا تكون لهم دولة الى يوم القيامة ولا عز. این دلالت بر این داره که یهودی‌ها تا به روز قیامت دولت و عزتی نخواهند داشت. علی ابن ابراهیم تو تفسیر قمی جلد 1 صفحه 245 درباره این آیه هم دوباره همین رو میگه. نزلت فی الیهود لا یکون لهم دولة ابدا. درباره یهودیان نازل شده و تا ابد دولت نخواهند داشت. مثال های زیاد دیگه ای توی قرآن هست که بالا خودتون میتونید برید بخونید. من اگه بخوام با جزئیات راجعش صحبت کنم جای 7 8 جلسه و 50 جلسه بشینیم صحبت کنیم. اما یکم بریم توی روایات رو ببینیم تو سنت اسلامی چه خبره و فرم داستان به چه شکل هست. یکی از مسائلی که توی هر دو مذهب بنای یهود ستیزی بر اون استواره مسئله قیامت و ظهور دجال هست. روایت توی این مسئله خیلی زیاد هست. من صرفا چند تا موردش رو میگم که احتمالا نشنیدید. لای خزعبلات رائفی پور که چند سال تمرکزش روی مهدویت و پیوندش با یهود ستیزی و نابودی اسرائیل هست، دیگه اونقدی شنیدید که نیاز نباشه من وارد جزئیاتش بشم. البته تو کشورهای اسلامی دیگه هم امثال رائفی پورا کم نیستن. یه روایت از کتاب ابن ماجه با هم میخونیم که ببینیم با اهل سنت هم خیلی فرقی با شیعیان ندارن و تو این زمینه روایت ها و تقریرهاشون تقریبا یه شکل هست. ابن ماجه تو کتاب سنن خودش تو جلد 5 صفحات 197 تا 200 یه روایت خیلی بلند داره که حالا ما قرار نیست همش رو بخونیم. خلاصش رو میگم و بعد میریم سراغ اون بخشایی که مهمتر هست. داستان از این قراره که محمد رفته بود روی منبر و داشت سخنرانی میکرد راجع به مسئله قیامت و دجال، این که دجال کیه، از کجا میاد، چجوری وارد مدینه میشه، تا اینکه شریک سوال میکنه که محمد اون زمان عربا کجان. حالا ادامه روایت با هم بخونیم. متاسفانه 99% مصادر اسلامی ترجمه فارسی ندارن که من ترجمه فارسی کتاب رو بذارم خودتون بخونید. ناچار هستیم، ناگزیر هستیم بعضی وقتا که کتاب من خودم واسهتون ترجمه کنم. شریک بلند میشه میگه ای محمد پس اون زمان عربا کجان؟ محمد میگه اون زمان تعدادشون کمه و بیشترشون توی بیت المقدسن و امامشون میگه مرد صالحه و هنگامی که جلو میره تا نماز صبح رو باهاشون بخونه، عیسی ابن مریم صبح نازل میشه، صبح فرود میاد و آن امام جماعت صبر میکنه، باز میسته و پا عقب میذاره، عقب برمیگرده تا اینکه عیسی بره جلو و ما مردم نماز بخونه. ولی عیسی دستش رو میون شونه‌هاش میذاره و بهش میگه که جلو بیست، جلو بیست و نماز بخون که به قصد امامت تو نماز برپا شده و امامشان با آنها نماز میخواند. این همون مهدی هست. اهل سنت هم به مهدی اعتقاد دارن. منتها فرق مهدی اهل سنت با مهدی شیعه ها اینه که مهدی شیعه ها تو چاه مهدی اهل سنت هنوز به دنیا نیومده. سیوطی تو کتاب الحویل الفتاوی جلد دوم صفحه 158 هم میگه که فإن صلاة عیسی خلف المهدی ثابت فی عدة احادیث صحیحة به اخبار الرسول. میگه که نماز خوندن عیسی پشت مهدی بنا به اخبار صحیحه زیادی که از محمد داریم ثابت و صحیحه. زیر صفحه هم میبینید که همین روایت ابن ماجه رو آورده. حالا برمیگردیم به روایت ابن ماجه. داستان رو دوباره با هم داستان رو اونجا ادامه میدیم. تو ادامه میگه که و پس از آن عیسی میگه که دروازه رو باز کنید و دروازه باز میشه و پشت اون دجال با 70,000 تا یهودی حضور داشته. حالا راجع به این 70,000 تا یهودی صحبت میکنم، میگم این 70,000 تا یهودی دقیقا کیا هستن که همشون شمشیرهای جواهر نشان و ردای سبز به تن دارن و وقتی که دجال به عیسی نگاه میکنه ذوب میشه و مثل نمک تو آب حل میشه و پا به فرار میذاره. یه فانتزیای انیمیشنی که فقط باید دیندار باشی تا بهشون باور داشته باشی.
و عیسی میگه به تو ضربه‌ای میزنم که هرگز نتونی از اون فرار کنی. و کنار دروازه شرقی لد قدیما یه روستا بود، الان یه شهر کوچیک کنار تل‌آویوه. فیدرکه عند باب اللد الشرقی فیقتله فیهزم الله الیهود. میگه که کنار دروازه شرقی لد به دجال میرسه و میکشتش و الله هم یهودی ها رو در هم میشکنه و چیزی از آفریده های الله نیست که یهودی بتونه خودش رو پشت اون قایم کنه. خدا الله همشونو به سخن و به حرف زدن در میاره و این حال همه سنگ‌ها و درخت‌ها و دیوارها و جنبندگان جز قرقد که از درختای یهودیاست و به سخن در نمیاد لاکردار. و میگن که ای بنده مسلمان الله، این یهودی است، پس بیا و اونو بکش. که این انتهای این روایت همون روایتی است که تو کتابای دیگه هم با هم خوندیم. حالا توی ایران میدونیم که گروه‌های اسلامی چجوری با استفاده از این احادیث و مفاهیم اسلامی از کشتار یهودی‌ها توی تل‌آویو و لد و جهاد علیه اسرائیل و اینجور مسائل استفاده میکنن، اما خب توی جریان‌های سنی مذهب هم همینه، به حدی که همین روایت توی میثاق 1988 حماس هم اومده. خیلی از اروپایی‌ها وقتی باشون سر مسئله اسرائیل و فلسطین صحبت میکنن، بنا به عدم آشناییشون با اسلام و پروسه شستشوی فکری که تو کشورهای اسلامی اتفاق میفته، خیلی درک درستی از وقایع ندارن و نمیدونن توی مدارس و مساجد و تلویزیون‌ها و سمینارهای مذهبی که برگزار میشه چجوری با استفاده از همین مضامین نفرت پراکنی علیه کلیت یهودی ها رو ترویج میدن و کشتار یهودی ها رو با همین مفاهیم و مضامین دینی مثل کشتار توی قیامت و توی تل‌آویو و اینجور مسائل سعی میکنن توجیه کنن و این خیلی خطرناکه. توی ایران اگه از هر 100 نفری که اسرائیل ستیز هستن بپرسید مسئله فلسطین و اسرائیل سر چی است، یه نفرشون هم نمیدونه از لحاظ تاریخی و سیاسی چه اتفاقی افتاده. و خب مشخصه که این اسرائیل ستیزیشون فهم تاریخی و سیاسی پشتش نیست و یه مضمون و فهم دینی پشتش وجود داره. بلخص وقتی می‌بینیم که مسئلهشون کلیت یهود هست. حالا همین روایتی که تو کتاب ابن ماجه خوندیم تقریبا با همین مضمون تو کتب شیعیان هم هست. شیخ صدوق که یکی از 3 محدث بزرگ شیعیان هست، تو کتاب کمال الدین یه روایت بلند مثل همون که روایتی که ابن ماجه تو کتاب سنن خودش آورده بود، این با شیخ صدوق از علی میاره. علی داشته سخنرانی میکرده، علی بالای منبر بوده و داشته راجع به خصوصیت‌های دجال صحبت میکرده و این بار اسبق ابن نباته بلند میشه و میگه یا امیرالمومنین من الدجال، ای امیر مومنان دجال کیه؟ علی تو جواب بهش میگه، بذارید روایت رو با هم بخونیم. علی تو جواب بهش میگه که بدان دجال ساعد ابن سعید است. حالا ممکنه تو منابع دیگه ابن سیاد یا ابن ساعد هم ببینید، تو اسمش اختلاف هست، از یهودی های زمان محمد بوده. شقی و بدبخت و فلک زده کسیه که ادعاش رو تصدیق کنه و سعید و سعادتمند هم کسیه که ادعاش رو تکذیب کنه. و از شهری به اسم اصفهان و روستایی به اسم یهودیه خروج میکنه. حالا راجع به اینا بعداً توضیح میدم. تو ادامه علی میگه که چشم راست نداره و چشش رو پیشونیشه و همون خزعبلاتی که رائفی پور درباره دجال و فراماسونری و اینا میگه. یعنی میخوام بگم همین رائفی پورها محصول و ثمره همین لاطائلات اسلامی هن. ما بریم سر انتهای روایت، یک بخش مهمترش هست. علی ادامه میده که غالب پیروان دجال توی اون روز اولاد زنا هستن، ولد زناها، حرومزاده ها هستن و ردای سبز بر دوش دارن. یعنی اون 70,000 یهودی که تو روایت ابن ماجه داشتیم با هم میخوندیم که پیروان دجال بودن، اینجا علی اونا رو حرومزاده و اولاد زنا صدا میکنه و تو ادامه میگه که الله دجال رو توی شام توی عقبه معروف به عقبه عفیق به دست کسی که عیسی ابن مریم پشت او نماز میگذارد و از روز جمعه برمیآید، یعنی همون مهدی، میکشد. اون 70,000 تا یهودی که وقتی داشتیم کتاب سنن ابن ماجه رو با هم میخوندیم، عرض کردم نکتش رو جلوتر میگم، اینجا تو کتاب صحیح مسلم میبینید که اون 70,000 تا همون یهودی های اصفهان هستن و این روایت تو کتاب مسند احمد ابن حنبل و تاریخ دمشق و کتاب های دیگه هم عیناً دوباره اومده.
اما یاقوت حموی تو کتاب معروف خودش، کتاب معجم البلدان، این قضیه رو با توهین بیشتری بیان میکنه و بعد از اینکه چند تا بد و بیرا به اصفهانی‌ها میگه که مردا و زناشون زناکارن، نسب همشون به یهودی‌ها برمیگرده، بخیل و خسیس هستن و آدم کریم و بخشنده‌ای توشون نمیبینی، یه روایت از صاحب ابوالقاسم ابن عباد نقل میکنه و میگه که وقتی میخواسته بره اصفهان، میگفته که اگه کسی حاجتی داره قبل از اینکه برم اصفهان بیاد پیشم تا برآوردهش کنم، چون اساسا هوای اصفهان یه جوریه که وقتی وارد اصفهان میشم توی خودم خساستی مییابم که آن را در جای دیگر نمیتوانم پیدا کنم. اساسا اعراب مسلمان بنیانگذار اینجور وصله ها به اصفهانی ها بودن. و بعد از این حرفا هم میگه که طبق اخباری که بهم رسیده دجال هم از اصفهان خروج میکنه. اینا رو میگم که با کینه اسلامگراها از ایرانی‌ها آشنا بشید و خودتون رو کمتر واسه اینا جر بدید. یا مثلا یه حدیث دیگه ذیل همین داستان یهود ستیزی اسلامگراها که با عقدشون از ایرانی‌ها پیوند خورده، تو کتاب وسائل شیعه داریم. تو کتاب وسائل شیعه حراملی جلد 17 صفحه 208 روایتی از امام صادق داریم که تو قسمتی میگه که وحذر مکر خوذی الاهواز، و از مکر نیرنگ خوزستانی اهواز برحذر باش، حذر کن. همانا پدرم از پدرانش و آنها از امیرالمؤمنین نقل کردند که ایمان هرگز در قلب یهودی و خوزستانی ثابت نمیماند. بله، به زعم ایشون یهودی و خوزستانی آدمای شارلاتانی هستند. بحث در باب نفرت اسلامگراها از ایرانی‌ها خیلی گسترده‌تر هست و یه برنامه مفصل و مجزا میطلبه. اما دیدم بد نیست اونجایی که یهود ستیزی این جماعت به ایرانی ستیزیشون هم گره خورده، یه نگاهی هم به این روایات داشته باشیم. قصه یهود ستیزی توی اسلام سویه های دیگه‌ای هم داره، مثلا منع کردن از کاری یا توصیه به کاری برای مخالفت با یهود. مثلا اگه یهودی فلان کارو میکنه تو نکن، اگه نمیکنه تو بکن. این ابعاد و سویه های مختلف یهود ستیزی توی اسلام رو توی یه سیر تاریخی باید متوجه بشیم. اینا رو کامل توضیح میدم که چرا یه جا در حد خشونت کلامی و فحش و منع کردن از کاری که یهودی ها میکنن هست، اما یه جا به خشونت فیزیکی و قتل میرسه. فعلا تو قسمت اول میخوایم چند تا نمونه با هم بخونیم که یه ذهنیت کلی راجع به قضیه داشته باشیم و بعد بهتر بتونیم وارد بحث اصلی بشیم. شیخ صدوق تو کتاب من لا یحضره الفقیه که یکی از کتب چهارگانه مهم شیعیان هست، تو جلد 3 صفحه 322 یه روایت خیلی جالبی از محمد نقل میکنه. محمد میگه یا فاطمه اثقبی اذنی الحسن والحسین غلافا للیهود. میگه ای فاطمه گوشهای حسن و حسین را برای مخالفت با یهود سوراخ کن. یعنی این جماعت گوشواره انداختنشون هم سر مخالفت و ستیز با یهودی ها بوده، سر یهود ستیزی بوده. اینا رو آخوندا بهتون نمیگن، حالا این مسلمانای خوشمزه که سر گوشواره انداختن به ما تیکه میندازن نمیدونن سرش به امام حسینشون هم میگیره. اما علی حال محمد از یه جایی به بعد ترجیح داد که نه تنها از لحاظ فکری و عقیدتی امت شبیه به یهودی ها نباشن، بلکه حتی از لحاظ ظاهری هم شبیه به یهودی ها نباشن. از لحاظ ظاهری هم سعی کرد با یهودی ها ستیز کنه. ابن حجر تو کتاب اتحاف المحاره جلد 2 صفحه 87 یه روایت از محمد نقل میکنه که میگه اعفو الشوارب و اعفو اللحى. شوارب جمع شارب هست یعنی سیبیل، و لحه هم جمع لحیه هست که میشه ریش. میگه سیبیل هاتون رو بزنید و ریشاتون رو نگه دارید، ولا تشبهوا بالیهود، و شبیه به یهودی ها نشید. یعنی طرف با پشم و پیلش هم یهود ستیز بوده. یهودی‌ها اون موقع مثل الان ریش و سیبیلشون رو نگه می‌داشتن دیگه. این یهود ستیزی محمد به حدی بودی که لحاظ ظاهری هم دوست نداشته اصحابش شبیه به یهودی‌ها باشن، چه از لحاظ گوشواره انداختن، چه از لحاظ ریش و پشمشون. حالا جلوتر میریم می‌بینیم از لحاظ لباس پوشیدن هم داستان به همین صورت بوده. یا مثلا تو یهودیت گوشت شتر حرومه. علامه مجلسی تو کتاب بهارالانوار جلد 59 صفحه 293 یه روایت از محمد، یه روایت طولانی از محمد نقل میکنه که تو قسمتیش محمد میگه بر شما باد خوردن گوشت شتر برای مخالفت با یهود. یا مثلا دوباره علامه مجلسی تو همین کتاب بهارالانوار جلد 79 صفحه 25 یه روایت از عبادت ابن صامت نقل میکنه
که میگه محمد هر وقت میرفت مراسم تشییع جنازه شرکت میکرد، نمینشست تا وقتی که جنازه رو بذارن توی قبر. بعد میگه تو همین حال یه یهودی میبینش، فقال یهودیون انا لنفعل ذلك. یهودی میگه محمد ما هم همین کارو میکنیم. فجلس و قال خالفوهم. پس محمد نشست و گفت خلاف اینا عمل کنید، حالا که اینا وای میستن شما بشینید. یعنی یهود ستیزیه تر دیگه به جنون رسیده بود. این روایت تو خیلی از منابع اهل سنت هم اومده، به عنوان مثال شرح المعانی جلد 1 صفحه 489. یه روایت دیگه شیخ صدوق تو جلد 2 کتاب من لا یحذره الفقیه صفحه 264 از یزید بن خلیفه میاره که میگه من مشغول طواف بودم و بر سرم برتله بود. برتله یه نوع کلاهی بود که یهودی‌ها میذاشتن. میگه تو همین حال بودم که امام صادق منو دید و گفتش لا تلبسها حول الکعبه. میگفت اینو اطراف کعبه نپوش، فانها من زی الیهود. برای اینکه این از زی و سنت و پوشش یهوده. یعنی از نظر این جماعت لباس پوشیدن شما هم نباید شبیه یهودی ها باشه. از اینجور روایات توی کتب اسلامی به وفور یاد میشه. حالا مدت زمان برنامه داره طولانی میشه، من همینجا بحث رو تموم میکنم و بخش دیگه از این روایات رو تو جلسات بعدی هم حتما با هم مرور میکنیم. تو این جلسه صرفا فقط میخواستم یه شمای کلی توی ذهنتون باشه، اینکه کم و کیف ماجرا رو ببینیم چه جوریه، که تو جلسات بعد با یه پیش زمینه ذهنی وارد سوالات ریشه‌ای تر بشیم، وارد مسائل ریشه‌ای تر بشیم، پرسش‌های کلیدی تر بشیم و از 500 سال قبل از هجرت محمد به مدینه داستان رو بررسی کنیم، ببینیم چه اتفاقایی افتاده و خیلی ریشه‌ای پیگیر داستان باشیم و تا در نهایت ببینیم این حجم از یهود ستیزی چجوری وارد اسلام شده. اگه سوالی، کامنتی، نقدی، مطلبی داشتید حتما در میون بذارید، با ما کامنت بذارید. حالا من یا ببینم اگه کامنت کم باشه همونجا پاسخ میدم، اگه نه ببینم تعداد کامنت ها زیاده همه رو نگه میدارم. بعد از اتمام جلسات یه جلسه هم حتما برگزار میکنیم واسه پرسش و پاسخ. امیدوارم از این برنامه استفاده کرده باشید. فعلا موفق باشید.